تیتر اول امشب: حمله اسرائیل به حومه دمشق. سوریه گفته دفع شده. منابع دیگر گفتند محل استقرار نیروهای مورد حمایت ایران در جنوب دمشق بمباران شده. اسرائیل میگوید اجازه نمیدهد سوریه به پایگاه نظامی سپاه پاسداران تبدیل شود. شروع تمرین‌های مشترک ایران و روسیه در آستانه مانور نظامی دو کشور در اقیانوس هند. پیام رزمایش مسکو و تهران به جهان چیست؟ و خبری فوری: ایران رسما به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کرده که از هفته آینده اجازه بازرسی‌های سرزده آژانس از تأسیسات هسته ایران رو لغو می‌کنه. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. پیش از شروع برنامه خبری فوری داریم. دقایق پیش نماینده دائم ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی کاظم غریب‌آبادی در توییتی گفته که رسما به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اطلاع داده که ایران اجازه بازرسی‌های سرزده آژانس رو از هفته آینده متوقف می‌کنه. در توییت آقای غریب‌آبادی آمده که از 23 فوریه یعنی سه‌شنبه آینده ایران رسما اجازه بازرسی‌های سرزده آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو از تأسیسات هسته ایران لغو می‌کنیم. بر اساس در واقع طرحی هستش که پیشتر مجلس شورای اسلامی داده بود و الان نماینده دائم ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی این رو به خود آژانس ابلاغ کرده. در طول برنامه دوباره به این خبر باز خواهیم گشت و جزئیات بیشترش رو به شما اطلاع میدیم. اما در خبری دیگر: رویترز از حمله هوایی شبانه اسرائیل به اهدافی در سوریه خبر داده. ارتش اسرائیل مواضع شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی رو در حومه دمشق هدف حمله هوایی قرار داده. مقامات سوری هم اعلام کردند که پدافند هوایی ارتش سوریه بیشتر موشک‌های شلیک شده رو رهگیری و نابود کرده. مقامات اسرائیلی بارها گفتند که اجازه نمیدن که سوریه به پایگاه نظامی سپاه پاسداران تبدیل بشه. ایران میگه که به درخواست رسمی بشار اسد در سوریه حضور مستشاری داره. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اسرائیل. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این حمله؟ بله، خب این حمله منتصب به اسرائیل دیشب در ساعتی پس از نیمه شب گذشته به وقت محلی انجام شده. به گفته ارتش و همچنین وزارت دفاع سوریه در آخرین خبری که منتشر کردند در واقع گفتند که 16 موشک از منطقه بلندی‌های جولان و همچنین منطقه جلیل شلیک شده به جنوب دمشق که اونها مدعی هستند که دفاع ضد موشکی سوریه 13 موشک رو رهگیری کرده، 3 موشک به هدف خورده. اما سوریه در واقع نگفته که هدف این حمله کجا بوده و همچنین نگفته که اون 3 موشکی که برخورد کردن چه تلفات یا خساراتی داشتن. اما دیدبان حقوق بشر سوریه میگه که دست کم 9 شبه نظامی غیر سوری در این حملات کشته شدند. دیدبان حقوق بشر همچنین گفته که این منطقه الکسوه بوده که یک انبار تسلیحاتی در اونجا هست که ایران در واقع تسلیحات و موشک در اونجا انبار کرده. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم. همونطور که پیشترم بهتون گفتم، ارتش اسرائیل دیشب برای چندمین بار طی هفته‌های اخیر به نقاطی در سوریه حمله کرده. یک منبع آگاه به خبرگزاری رویترز گفته در این حمله یک پایگاه نظامی ارتش سوریه در 14 کیلومتری دمشق پایتخت هدف قرار گرفته، جایی که محل استقرار شبه نظامیان مورد حمایت ایرانه. شبه نظامیان مورد حمایت حکومت ایران به دلیل حملات پیاپی اسرائیل به پایگاه‌هاشون در جنوب سوریه به نظر میرسه که دارن این پایگاه‌ها رو به مناطقی دورتر در این کشور منتقل میکنن. منطقه‌ای که گفته میشه نیروهای تحت حمایت جمهوری اسلامی و سپاه قدس حالا بیشتر نیروهاشون رو به اونجا منتقل کردن. اینجاست کرانه باختری رود فرات. اما در این منطقه هم این نیروها از حملات هوایی موشکی در امان نیستند. همین پنجشنبه پیش مخالفان حکومت سوریه اعلام کردند که یک خودروی حامل سلاح و مهمات که از عراق وارد سوریه شده بود، حوالی گذرگاه مرزی البوکمال مورد حمله یک پهپاد قرار گرفته. هفته پیش هم دیدبان حقوق بشر سوریه اعلام کرده بود که اسرائیل مواضع حزب الله، گروه شبه نظامی تحت حمایت ایران، رو در جنوب غرب سوریه موشکباران کرده. گفته شده که این حمله به کشته یا زخمی شدن تعدادی از نیروهای حزب الله منجر شده.
اواخر دی ماه در یک حمله گسترده نیروهای سپاه پاسداران و شبه نظامیان وابسته به اونها در شرق دیرزور هدف قرار گرفتند. گفته میشه دست کم 57 نفر هم در این حمله کشته شدند. در ماه‌های گذشته حملات ارتش اسرائیل به مواضع نیروهای حکومت ایران و شبه نظامیان وابسته به اونها در سوریه شدت گرفته. اسرائیل گفته که اجازه نمیده سوریه به پایگاه نظامی ایران تبدیل بشه. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ماست. آقای سعدزاده، این حملات اسرائیل همیشه بوده در اسرائیل، اما شدتشون به نظر به حدی رسیده که فضا رو برای تنفس نیروهای ایرانی در سوریه واقعا تنگ کرده. واقعا اینطور هست. و پریروز یکی از مقامات هوایی ایران اعلام کرد که عملا امکان فرستادن کمک‌ها از طریق مرزهای زمینی، یعنی از طریق بوکمال که تا به حال انجام می‌گرفت، یعنی عراق و گذرگاه بوکمال بین عراق و سوریه، دیگه امکان نداره. یعنی در حقیقت تمام کمک‌های اصلی رو که ایران میکنه مجبور از طریق هوا انجام بده، چون اسرائیل اجازه نده که این خط به اصطلاح ارتباطی تهران تا لبنان ادامه پیدا کنه. یکی اینه. دومی که همین حملاتی رو هم که قبلا انجام داده، اگر تحقیق کرده باشید به خاطر داشته باشید، اغلب در اطراف فرودگاه دمشق بوده. یعنی در اسرائیل پی این هست که حتی ورود تسلیحات و کمک‌ها رو از طریق هوا هم برای ایران مشکل بکنه و این کار تا حدودی موفق شده. من فکر میکنم که روند کار در سوریه داره به جایی میره که ایران در بین به اصطلاح کسانی که در این جنگ دخالت دارن در جنگ سوریه یکی از بازندگان اصلی داستان خواهد شد. ممنونم آقای سعدزاده. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما. ایران و روسیه رزمایشی دریایی به نام کمربند امنیت دریایی در شمال اقیانوس هند برگزار می‌کنند که امروز تمرینات مشترک شروع شده. گفته شده این رزمایش با حضور یگانهای ارتش و سپاه و یگانهای شناور روسیه برگزار میشه. حبیب الله سیاری معاون هماهنگ کننده ارتش هم گفته که این رزمایش اقتدار دریایی نیروهای مسلح ایران رو نشون میده. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ما. آقای ندیمی، ایران مدتی هستش که در شمال اقیانوس هند در نزدیکی دریای عمان فعالیت‌های نظامیش رو بیشتر کرده. الان این مانور مشترک با روسیه چه پیامی به دنیا میده؟ خب ایران خیلی سعی میکنه که با این نوع مانورها نشون بده که منزوی نیست و با یک قدرت جهانی مثل روسیه رابطه نزدیک دفاعی داره. نباید فراموش کرد که حدود 1.5 سال پیش ایران یک توافقنامه‌ای با روسیه امضا کرد برای افزایش همکاری‌های دریاییشون، به خصوص بعد از تموم شدن دوره محدودیت‌های قطعنامه 2231. خب به نظر میرسه که این رزمایش که نمیشه اسمش گذاشت، یک تمرین نظامی در ادامه تمرین سال گذشته بوده. البته صحبتش بود که چین هم حضور پیدا بکنه در این تمرین، ولی به نظر میرسه که حالا به دلایلی فقط ایران و روسیه این کار انجام میدن. خیلی محدود هستش. این تمرین محدود میشه به تمرین‌های جستجو و نجات و مبارزه با دزدی دریایی و سوار شدن به کشتی‌های که دزد دریایی مثلا گرفتنشون. و خب به خاطر اینکه روسیه در اونجا حضور نظامی داره، مدت‌ها واحدهای دریایی روسیه در منطقه دریای عرب و همینطور خلیج عدن برای مبارزه با دزدی دریایی حضور دارن و خب طبیعتا اینو همکاری‌ها ایران سعی میکنه که بزرگنمایی بکنه، یک جنبه استراتژیک بهش بده، ولی فکر میکنم روسیه هم سعی میکنه که محدودتر نگرش داره و زیاد سعی نکنه که این همکاری به مراحل بیشتر مثل رزمایش‌های بزرگتر و شلیک موشک و تیراندازی منتهی بشه. فعلا خیلی محدود هستش. ولی به هر حال روسیه از نظر نظامی کشور کم و بیش پیشرفته‌ای هست. چه دستاوردی میتونه داشته باشه برای ایران تمرین با یک کشوری مثل روسیه؟ روسیه خیلی کشور پیشرفته‌ای است از نظر نظامی. فقط مسئله اینجاست که به نظر میرسه روسیه داره سعی میکنه حالا به خاطر حفظ روابطش با کشورهای عرب منطقه همکاری نظامیش رو فعلا با ایران محدود نگه داره. همونطور که عرض کردم این تمرین نظامی جنبه‌های خیلی محدودی داره. ایران خب سعی میکنه که تا جای ممکن بتونه از تاکتیک‌های روسیه استفاده بکنه، ولی در حد جستجو و نجات به نظر نمیرسه که ایران هم بتونه برداشت نظامی زیادی از این نوع تمرین‌ها انجام بده. ممنونم از شما فرزین ندیمی، کارشناس مسائل امنیتی و نظامی از واشنگتن با ما.
خب اجازه بدید برگردیم به خبر فوری که همون اول برنامه بهتون گفتم. همونطور که بهتون گفتم کاظم غریب‌آبادی نماینده دائم ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رسما به این آژانس اطلاع داده که ایران اجازه بازرسی‌های سرزده آژانس رو از سه‌شنبه هفته آینده متوقف میکنه. پیشتر سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت خارجه ایران هم گفته بود که در صورت عدم لغو تحریم‌ها تا هفته اول اسفند دولت موظفه که اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو متوقف کنه. خطیبزاده همطور گفته بود که رویه دولت جدید آمریکا همون رویه دولت قبلی و فشار حداکثری علیه ایران همچنان ادامه داره. اول اسفند حالا مطابق بررسی‌های فنی که از نظر روزش سازمان انرژی اتمی انجام خواهد داد، قطعاً ایران اگر تا اون روز تعهدات طرف‌های مقابل انجام نپذیرفته شده باشه، دولت مکلفه بر اساس قانون مجلس که پروتکل الحاقی رو اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو متوقف کنه. مهران براتی کارشناس روابط بین‌المللی از برلین با ماست. آقای براتی، ظنش میرفتش که ایران ممکنه متوقف بکنه، الان دیگه رسما نماینده ایران در آژانس بین‌المللی گفته از 23 فوریه که میشه 5 اسفند رسما ایران اجازه بازرسی‌های سرزده آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را از تأسیسات هسته ایران لغو میکنه. این چه معنایی خواهد داشت برای این روند مذاکراتی که بعضی‌ها امیدوارن بین ایران و آمریکا برای بازگشت آمریکا به برجام صورت بگیره؟ خب یکی از دلایل اصلی توافق کشورهای غربی با متن برجام تعهد عملی جمهوری اسلامی به پذیرش پروتکل الحاقی به منع گسترش سلاح‌های اتمی بود. الان وقتی که این مسئله خارج از دستور قرار بگیره، یکی از دلایل مهمی که رئیس جمهور آمریکا لازم داره برای استدلال کردن که چرا تحریم‌ها رو برداره از میان میره. شما اطلاع دارید حتما که رئیس جمهور طبق همون شرایط دوران اوباما بایستی هر 6 ماه هر 180 روز یک بار در یک مهلت 30 روزه به کنگره اطلاع بده که بر مبنای منافع ملی آمریکا چرا لازم رئیس جمهور تحریم هایی که وجود داره اونها رو فعلا تعلیق کنه. این بازی هر 6 ماه یک بار تکرار میشه، یعنی رئیس جمهور باید هر بار استدلال کنه. این به اون معناست که الان با وضعی که جمهوری اسلامی پیش آورده، یکی غلظت 20% اورانیوم، بعد تولید اورانیوم فلزی، استفاده از سانتریفیوژهای نسل 4 و نسل 6 و بقیه مسائلی که خارج از متن اصلی برجام بوده، شرایطی پیش آورده که برای آقای بایدن بسیار سخت میشه در اون نامه‌ای که باید به کنگره بنویسه و استدلال کنه چرا باید الان تحریم‌ها رو برداره، سخت میشه براش. و این کار رو من نمیدونم چرا جمهوری اسلامی این بازی رو میکنه. آقای براتی چرا نکنه؟ چون همین الان هم به هر حال این تحریم‌های کمرشکن وجود داره و بارها مقامات جمهوری اسلامی گفتن که این ایالات متحده آمریکا هستش که یک جانبه از برجام خارج شده. الان هم که این تحریم‌ها لغو نشده، این شاید از نظر اونها یکی از اهرم‌هایی باشه برای چانه‌زنی. خب اون حداقلی رو که جمهوری اسلامی میخواد این هست که میخواد نفت بفروشه و به منابع مالی که از فروش نفت به دست میاد دسترسی داشته. برای همین یک مسئله باید راهی پیدا بکنه، ولی وقتی که بیرون میاد از پروتکل الحاقی، یعنی من کارهای زیرزمینی انجام خواهم داد که دیگه تحت نظارت آژانس هم نخواهد و احتمالاً دوربین‌های آژانس رو هم در همه مراکز موجود خاموش خواهم کرد. این یکی از عواقب به اصطلاح تعلیق پروتکل الحاقی است. همه اینها به نظر میاد که بازی در جمهوری اسلامی درون نظام هنوز به انجام نرسیده. هنوز تصمیم نگرفتن که با آقای بایدن چه رفتاری بکنن. احتمال میاد بیشتر دست بالا این باشه که هیچ ناراحتی از این ندارن که برگردن به شرایط پیشین و اصلا فکر میکنن چیزی عایدشون نخواهد شد از بازگشت بایدن به برجام. شرایط اونچنان سخت هست براشون که فکر میکنن باید بلوف بکنن، با بیشترین فشار حداکثری حداقل رو به دست بیارن. حداقل هم برای اونا فعلا فروش نفت هست. این بازی بسیار خطرناکی است. ممنونم از شما مهران براتی کارشناس روابط بین‌الملل از برلین با ما.
رئیس قوه قضاییه ایران ابراهیم رئیسی امروز گفته آماده ایم در زندان‌ها در ایران رو برای کسانی که مدعیان حقوق بشر هستند باز کنیم، با این شرط که اونها هم به ما اجازه بازدید از زندان‌ها رو بدن. به گفته رئیسی به این ترتیب معلوم میشه کدام کشورها به حقوق بشر پایبندن. بابک پاکنیا وکیل دادگستری از تهران در این مورد توضیح میده. در خصوص فرمایشات رئیس دستگاه قضا اگر بخوام تجربه‌ام رو به عنوان یک وکیل عرض بکنم، بایستی قائل به تفکیک بود، چرا که شرایط در برخی از زندان‌های شهرستان‌ها با زندان‌های تهران برای مثال زندان اوین متفاوته. کما اینکه من الان موکلی دارم در زندان مشهد، از شرایط عمومی خودش راضی نیست. حتی در اوین هم بله هستن، من موکلی دارم که الان معتقدن شرایط در اوین مناسبه برای اونها، ولی باز هم در اوین هم باید قائل به تفکیک بود. مثلا جرایم اقتصادی، جرایم سیاسی، امنیتی یا بند عمومی و بندهای خاص که در اختیار ضابطین هست، به خصوص در اون شرایط اولیه‌ای که متهم دستگیر میشه، شرایطی که در سلول انفرادی داره خیلی متفاوته. به هر حال ما نمیتونیم یک نسخه در نظر بگیریم برای تمامی زندان‌ها و برای تمامی زندانی‌ها. من در ICC هم بودم، International Criminal Court در لاهه هلند در دنهاگ. اساساً استانداردها در اونجا خیلی متفاوته، یعنی واقعاً شرایطی که برای زندانی قائل میشن اصلاً شبیه زندان نیست و به لحاظ فرهنگی و شرایطی که اونجا هست کاملاً متفاوته. بابک پاکنیا بود وکیل و حقوقدان از تهران. از قدیم همیشه بهمون میگفتن پول خوشبختی نمیاره، اما حالا روانشناسا میگن آدمهای پولدار شادترن. شاید بگین این موضوع خیلی عجیبی نیست و خیلی هم نیاز به تحقیقات نداشت، ولی جالبه بدونید که چه چیزهایی باعث شادکامی و رضایت از زندگی میشه و پول چه نقشی میتونه داشته باشه. در تحقیقی که در دانشگاه هاروارد انجام شده، تعداد و سطح احساس شادی و رابطش با سطح درآمد و ثروت رو بررسی کردن. حالا خوشحالی چیه؟ احساسات و هیجانات در برابر محیط، اتفاقاتی که میفته یا درد و کامیابی یک دامنه داره که از درد و افسردگی تا خوشحالی در نوسانه. در حالت خوشحالی همه انگاره‌های خوب توی ذهن شکل میگیره، مثل حس کامیابی، سرخوشی، موفقیت، نگرش مثبت و رضایت از زندگی. و البته مغز هم دستور ترشح هورمون‌های شادی یعنی سروتونین و دوپامین رو میده. در این تحقیق از 1290 بزرگسال آمریکایی خواسته شده تا سطح خوشحالیشون رو در طول یک ماه و همینطور سطح درآمدشون رو مشخص کنن. نتیجه تحقیقات این بوده که آدم‌هایی که درآمد بیشتری دارن، دفعات بیشتری هم در طول ماه احساس خوشحالی میکنن. سوال بعدی این بود که کیفیت خوشحالی چه رابطه‌ای با تعداد دفعات خوشحالی داره. مثلا اگر شما برای اولین بار دوست پسر یا دوست دخترتون رو که خیلی هم دوستش دارید ببوسید، ممکنه نمره خوشحالیتون 6 باشه در مقیاس مثلا 1 تا 10. و اگر باهاش ازدواج کنید یا مثلا با هم خونه بخرید، شاید به 9 و 10 هم برسه. روانشناسا نتایج تحقیقات در مورد 20,000 آمریکایی رو بررسی کردن تا ببینن رابطه بین فعالیت‌های روزانه اونها با تعداد و کیفیت خوشحالیشون چطوریه. نتیجه باز این شد که اونهایی که درآمد کمتری داشتن، تفریح و سرگرمی کمتری داشتن و کمتر خوشحال بودن، و اونهایی که پولدارتر بودن طبعا سرگرمی‌ها و تفریحات بیشتر و بهتری داشتن. ولی اینجا یک اختلاف طبقاتی در خوشحالی هم خودش رو نشون میده. مثلا اگر شما از یک خانواده کارگر در شرق لندن باشید و یک دفعه بهتون خبر بدن که از دانشگاه آکسفورد بورس تحصیلی گرفتید، اندازه خوشحالیتون با اینکه مثلا از خانواده پولدار باشید و همون بورس رو بگیرید خیلی تفاوت داره. اما درآمد چقدر باید باشه تا احساس خوشحالی به وجود بیاد؟ یک روانشناس و یک اقتصاددان در دانشگاه پرینستون تحقیق کردن و دیدن کسانی که حقوق سالانه‌شون بیش از $75,000 احساس خوشحالی بیشتری میکنن. اینا هم کشورهایی هستن که مردمش بالاترین سطح خوشحالی رو در دنیا دارن که خب نشون میده برخورداری بیشتر از کیفیت زندگی، سلامتی، درآمد، امنیت، آزادی و خدمات اجتماعی چقدر میتونه در خوشحالی تاثیر بذاره. همونطور که در گوشه جدول هم میبینید، ایران در این رتبه در رتبه 118 هم در واقع قرار گرفته. نازی اکبری روانشناس و رواندرمانگر از لندن با ماست. خانم اکبری، پس اینی که به ما میگفتن پول خوشبختی نمیاره دروغ بود؟
والا خیلی به نظر من خیلی نسبی. اولا من سلام میکنم به شما و به همه بینندگان. ببینید مسئله پول بالاخره مسئله خیلی مهمیه. یک چیزی رو با در نظر بگیریم، این تحقیقات بر مبنای افرادی هست که نیازهای اولیه زندگیشون برآورده شده. پس در واقع اون چی که داره میگه میزان درآمد هرچی بالاتر باشه خوشحالتر میشن، برای اینکه امکانات بیشتری برای این افراد ایجاد میشه. در واقع به این شکل که وقتی که شما همونجور که خودتونم توضیح دادین، تحقیقات اینو میگه شما وقتی پول بیشتری دارین امکانات بیشتری دارین برای اینکه تفریحات بیشتری بکنین. کسی که غم نان داره، کسی که سقف بالا سر نداره، قاعدتاً نمیتونه آدم خوشحالی توی زندگیش باشه. آخه از اون برم میگفتن هر که بامش بیش برفش بیشتر. بله اینم هست اینم یک واقعیته. ولی اون چیزی که ما بخوایم نگاه کنیم، اگر بخوایم از نظر حالا روانشناختی به مسئله خوشبختی نگاه بکنیم و شادی نگاه بکنیم، اینه که ما انسان‌ها هر کدوم شادی رو برای خودمون به یه شکل معنا می‌کنیم. ببینیم ما در نظر بگیریم ما نیازهای اولیه‌مون برآورده شده است و ما الان می‌خوایم ببینیم که آدم شادی هستیم، خوشبخت هستیم یا نه. این بر مبنای اون معناییه که ما به زندگیمون میدیم. یعنی برای من ممکنه خوشبختی شادی در این باشه که یک کتاب ترجمه کنم، برای شما این باشه که شما برنامه‌های تلویزیونی موفقی داشته باشین، یک هنرپیشه یه چیز دیگه باشه، یک دکتر چیز دیگه ای باشه. یعنی میزان شادی زندگی الزاماً بستگی به پول بیشتر نداره. ببینید در زمینه شادی و خوشبختی تحقیقات خیلی گسترده‌ای شده، خیلی صحبت‌های مختلفی شده، ولی من میخوام در مورد یکی، چون میدونم وقتم زیاد نداریم، من میخوام در مورد یکیش حتما صحبت کنم. ببینید پروفسور رابرت والدینگر یکی از طولانی ترین تحقیقات رو در رابطه با خوشبختی و شادی توی دانشگاه هاروارد انجام دادن. 75 سال پیش شروع کردن و همچنان ادامه داره. و توی این تحقیق خیلی از این افراد الان نیستن، در قید حیات نیستن و اینها نتیجه این تحقیق به این رسید که خوشبختی برای افراد داشتن یک رابطه معنادار و انسان‌های اطرافشون هست که بتونن به زندگی اینا معنا بدن. یعنی رابطه عاطفی در واقع اون بالاترین پوان آورد در این که ما بتونیم آدم خوشبخت‌تر و خوشحال‌تری باشیم. و الزاماً اینی که من باز میگم نیازهای اولیه برآورده شده باشه. این به این معنا نیستش که ما اگر پول بیشتر داریم آدم‌های خوشحال‌تری هستیم. ممنونم. نازی اکبری، روانشناس و رواندرمانگر از لندن بود. تصاویر زنده داریم از دانینگ استریت، محل اقامت نخست وزیر بریتانیا، که کم و بیش مانند هر روز نخست وزیر بریتانیا در مورد وضعیت واکسیناسیون و همینطور شیوع کرونا در این کشور داره با خبرنگاران صحبت میکنه. همونطور که احتمالاً در جریان هستید، اینجا در بریتانیا بالای 15 میلیون نفر تا اینجا واکسینه شدن، عموما کسانی که بالای 70-80 سال داشتن و همینطور کادر درمانی. نخست وزیر بریتانیا گفته که هنوز اطلاعات کافی و دقیق در مورد همه آنچه در مورد کرونا باید بدونیم رو نداریم، اما روند رو رضایت بخش خونده و ابراز امیدواری کرده که شرایط بهتر بشه و همینطور معاون بهداشتی او گفته که به نظر میرسه که واکسیناسیون نتایجی رو که میخواستیم به دست آورده تا اینجا. در خبری دیگه، سخنگوی وزارت خارجه ایران سعید خطیبزاده امروز گفته فردی که در ترکیه به اتهام دست داشتن در ترور مسعود مولوی بازداشت شده کارمند کنسولگری ایران نیست. این در حالی که خبرگزاری دولتی ترکیه با انتشار تصاویر بازداشت محمد رضا ناصرزاده در فرودگاه استانبول اعلام کرده که او کارمند کنسولگری ایران در استانبول بوده. لیلی نیکفر همکارم از استانبول با ماست با جزئیات بیشتر. لیلی، چه میگن رسانه‌ها و مقامات ترک؟ رسانه‌ها در واقع اینطور قلمداد میکنن که این انتشار این تصاویر ویدیویی که نشون میده محمد رضا ناصرزاده کارمند کنسولگری ایران در استانبول بازداشت شده پاسخی بود به ایران، به خاطر اینکه با این در واقع اعلام آقای خطیبزاده که این خبر دروغ هست یک توهینی شده به نیروهای امنیتی ترکیه و این رو بر نتابیده. این بخش در واقع بخش عمده رسانه‌های ترکیه این رو اینطوری تفسیر کردن و نظرشون این بوده. اما اگر برگردیم به موضوع محمد رضا ناصرزاده، در اعترافات آقای سیاوش اباظری شلمزار کاملا به نیروهای امنیتی ترکیه اینطور اومده و اینطور
اینطوری ایشون اعتراف کرده که از ابتدای برنامه‌ریزی این قتل که مسئول طراحی و انجام این قتل در ترکیه فردی بوده به نام علی اسفنجانی، آقای ناصرزاده هم در جریان بوده و با ایشون هماهنگی‌های لازم انجام شده بوده به خاطر پست ایشون که در تنظیم اسناد سفر و پاسپورت در کنسولگری ایران کار می‌کرده. از ابتدا آماده بوده که با یک پاسپورت جعلی با نام عباس آقای علی اسفنجانی رو از ترکیه خارج کنه و کاملا دروغ هست اونچه که کنسولگری ایران مطرح کرد. لیلی نیکفر خبرنگار ما در استانبول، ممنونم از تو. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه بعد از ساعتی با زیرنویس به خصوص برای ناشنوایان و کم شنوایان در یوتیوب هم قابل دسترسی. در صفحه ایران اینترنشنال در یوتیوب اگر برید و تیتر اول رو جستجو بکنید اون رو پیدا میکنید. تا فردا همین موقع، بدرود.